سلام، نیاز میرمبینی هستم، پژوهشگر طراح و دانشجوی دکترا در حوزه خانه‌ای. اول از همه میخواستم از هفته تایپ تهران تشکر کنم برای فراهم آوردن این فرصت و در ادامه راجع به پژوهشی صحبت کنم که توسعه داده شده نمونه لاتین اون در خط فارسی هستش. طراحی تایپ بیانگر برای بهبود خواندن با صدای بلند برای گروه سنی نوخوان که گروه سنی 7 تا 9 سال هستش در مؤسسه تحقیقاتی رید سرچ که تمرکز و توجهش بر خوانایی و عمل خواندن هست انجام شده. در این پژوهش ما یک واژه علمی به نام پروسودی داریم که در فارسی به اسم نوای گفتار شناخته میشه و بیشتر توسط زبانشناسان مورد مطالعه قرار گرفته. مؤسسه تحقیقاتی رید سرچ و مایکروسافت که این پروژه رو با هم انجام دادن این ویژگی های نوای گفتار رو مثل تغییر آهنگ، شدت و درنگ رو میان به ویژگی های بصری بهش میدن که و با این هدف که تلاش کنن خوندن متن‌های نوشتاری رو با شیوهی بیانگرتر و نزدیک به گفتار طبیعی کنن و هدف این که ببینن اصلا کلا این پروسودی چه بصری کردن چه ارزش افزوده‌ای میتونه داشته باشه. در واقع متن‌های کتب به اندازه که گفتار ما رسا و صاحب لحن هستش نیستن و در واقع جایی که ما میتونیم بر اساس هیجان مرتبط با متن صدامون رو بالا ببریم یا کشیده تر کنیم و آهسته تر کنیم، این ویژگی ها در متن وجود نداره و در واقع این ویژگی های نوای گفتاری یک لایه معنایی به کلام اضافه میکنه، لایه معنایی عاطفی که تحقیقات نشون داده که نه تنها کمک میکنه به درک مطلب بلکه به رمزگشایی و سرعت و دقت خوندن و همچنین تشخیص کلمه کمک میکنه، همچنین به شنیده شدن طبیعی، چون که کلا مشکلی که برای کودکان این گروه سنی وجود داره اینه که خیلی مونوتون شنیده میشن. پروسودی یا نوای گفتار پدیده‌ای هستش که به صورت روزمره و ناخودآگاه حتی کودکانی که تازه به سخن گفتن رو یاد میگیرن ازش استفاده میکنن، ولی با توجه به اینکه ما استرس یا اون تاکید رو روی چه کلمه‌ای میذاریم یا اون جمله رو با چه لحنی میخونیم میتونه معنی جمله تفاوت کنه. در جمله آنها همه کار میکنن تا ثروتمند شون میتونه این معنی رو بده که آنها دست به هر کاری میزنن تا ثروتمند شون، یعنی که آنها همه برای ثروتمند شدن کار میکنن. در واقع توی کتاب‌های فارسی دوم و سوم دبستان و این تفاوتی که بین ایران و کشور هلند وجود داره، توی این کتاب دوم و سوم دبستان مطرح میشه که هدف از روانخوانی خواندن درست و همچنین با لحن متناسب، یعنی از سال دوم توجه بر لحن درست خوندن هستش با توجه به فضای متناسب با متن. ولی طبق صحبت‌هایی که با معلمان و مدارس ایران انجام شد، کلاً توی اول دبستان هم این تلاش هستش که شنیدار کودک رو آشنا کنن با لحن متناسب با متن. در اسلایدهای پیش رو راجع به مسئله و هدف تحقیق، تجسم نوای گفتار و اجرای تحقیق و بازخورد معلمان و دانش آموزان و پیام کلیدی پژوهش صحبت خواهیم کرد. مسئله اینه که معلم ها زمان زیادی را صرف تشویق بچه ها برای بلند خوندن میکنن و قاعدتا بچه ها اعتماد به نفس کمتری رو در بلند خوندن دارن و همچنین بجز علامه نگارشی هیچ نوع ابزار دیگه‌ای برای بیان لحن متناسب جمله یا متن وجود نداره و معلم‌ها نیاز داشته که چندین بار متن را بخونن تا گوش بچه‌ها عادت کنه و درست بخونن. البته باید تو پرانتز اعلام کنم که این تحقیق در زمان بعد از کرونا، پس از کرونا انجام شد و هنوز کلاس‌ها آنلاین و حضوری با هم ادغام بود و به خاطر همین کلاً چالش‌ها بیشتر بود برای معلم‌ها. هدف این پژوهش این هستش که با تجسم بصری این ویژگی‌های پروسودیک از طریق پارامترهای طراحی تایپ بتونیم یه ابزاری سیستماتیکی رو طراحی کنیم که بچه‌ها بتونن اعتماد به نفس بیشتری رو برای خوندن با صدای بلند داشته باشن و طبیعی‌تر بخونن.
ترجمه بصری نوای گفتار، در ترجمه ما از 3 جزء اصلی پروسدی یا نوای گفتار استفاده کردیم که در ورژن لاتین اون هم همین ویژگی ها استفاده شد: شدت یا بلندی صدا، درنگ یا سرعت صدا و آهنگ و زیر و بمی. باید بگم که فونت استفاده شده فونت ایران کودک هستش، به خاطر اینکه کتاب‌هایی که در کنار کتاب‌های درسی استفاده می‌شد، بیشتر کتاب‌های داستان و قصه بود، بیشتر گزارش شد که از این فونت ها استفاده میشه، فونت ایران کودک. و ترجمه بصری اینجوریه که با ویژگی های تایپ دیزاین، در واقع وقتی که یک حروف ضخیم‌تر میشه، کلمه ضخیم‌تر میشه، باید صدا بلندتر بشه. وقتی که یک کلمه کشیده تر میشه، صدا باید آهسته تر بشه و هنگامی که حروف در موقعیتی بالاتر از خط کرسی قرار میگیره، آهنگ صدا باید بالاتر بره. اجرای تحقیق به این صورته که ما توی تحقیق فارسی برای خط فارسی من در سطح پاراگراف خوانی و قصه های کوتاه استفاده کردم و هدفم این بود که ببینم چون تو ورژن لاتین فقط در سطح جمله این پژوهش انجام شده، میخواستم ببینم آیا با کلیدهای بصری که دانش آموز دریافت میکنه توی متن، کل متن رو چجوری میخونه، کل داستان رو چجوری ارتباط باش برقرار میکنه و اینکه 3 داستان متفاوت استفاده شد که رندوم بین دانش آموزان پخش شد، به خاطر اینکه جلوگیری کنیم از رمزگشایی چجوری خوندن یک متن تکراری. و 30 دانش آموز بین 7 تا 9 سال در تهران و شهرستان تبریز با ما همکاری کردن و خیلی مهمه که مهارت‌های فنی خوندن رو بچه‌ها کسب کرده باشن، به خاطر اینکه تو گروه سنی 7 سال مثلا آخر سال تحصیلی توی کتابشون هم داستان‌های کوتاه وجود داره، چون دانش آموز یاد گرفته که بخونه. تحقیق اینجوری انجام شد که دانش آموزان به 2 گروه الف و ب تقسیم شدن، جلسه گروه آموزش دیده و گروه که بدون آموزش بود، ولی هر 2 گروه بهشون یک متن نمونه داده شد و از دانش آموزان پرسیده شد که آیا متوجه تغییری در متن میشن، اگه آره چی هستش، که مثلا بچه‌ها میگفتن آره یک کلمه پررنگ‌تره، این کلمه بالاتر از خط زمین است، یا اینکه این کلمه کشیده تر شده. بعد دوباره از هر 2 گروه پرسیده شد که خب مثلا اگه کلمه‌ای ضخیم‌تر هستش یا پررنگ‌تر هستش، فکر می‌کنی باید چه جوری بخونیش وقتی توی متن بهش رسیدی. اینها برای ما مهم هستش چون می‌خواستیم به کلیدواژه‌هایی که دانش آموزان میرسن توجه ویژه‌ای داشته باشیم در تحقیق‌های بعدی. همچنین تو این تحقیق ما بعدش پرسشنامه‌ای رو معلم‌ها باید پر می‌کردن که توی ورژن فارسی، اون هم به این خاطر این بود که ببینیم معلم‌ها چقدر مشتاق هستن و آیا معلم‌ها متوجه تفاوتی میشن هنگامی که بچه‌ها میخونن و دوباره معلم‌ها از چه کلیدواژه‌هایی استفاده می‌کنن. توی 2 تا اسلاید پیش رو 2 تا متن رو داریم که از متن بدون راهنمای بصری و متنی با راهنمای بصری که شما تفاوت رو اونجا متوجه خواهید شد. افشین که کمی سرش درد گرفته بود با چند نفس عمیق میخواست که حالش را بهتر کند، اما فایده ای نداشت. افشین و دایی وارد پارک پردیسان شدند و به دری بزرگ رسیدند که روی آن تصویر حیوانات گوناگون نقش بسته بود. افشین پرسید دایی اینجا موزه است؟ دایی محسن با لبخند جواب داد بله پسرم، پیش به سوی موزه حیوانات. هر 2 با هم دویدند و وارد سالنی بزرگی شدند که پر از حیوانات مختلف بود. جلوتر از همه استخوان‌ها و اسکلت خیلی بزرگی قرار داشت که دور آن را با زنجیر و میله بسته بودند تا کسی نتواند به آن دست بزند. روزی بزبزگندی به بچه‌هایش گفت من باید برای خرید غذا به روستا بروم. بچه‌های خوبی باشید و تا من برنگشتم در را روی کسی باز نکنید. یک گرگ بدجنس در جنگل زندگی می کند که اگر به خانه ما بیاید همه شما رو می کند. بچه‌ها گل دادند به حرف مادر گوش کنند. بزبزگندی سبدش را برداشت، در را بست و رفت. اما گرگ که در جنگل قایم شده بود دید که بزالها تنها هستند و با خودش گفت به به 7 بزاله ساگ و تله، چه نهار خوشمزه‌ای.
بعد به سرعت خودش را پشت در آنها رساند و در را زد و با صدای کلفت گفت منم مامان بوزی، باز کنید. بازخورد معلمان توی این پژوهش بسیار مثبت بود. مشتاق بودن که یه ابزاری کنار یه ابزار آموزشی وجود داشته باشه که به کودکان در لحن‌خوانی کمک کنه. خب طبیعتاً دیگه نیازی نیستش که زمان زیادی رو بازخوانی کنن، تکرار کنن و بچه‌ها رو بخوان تشویق کنن به خوندن زیاد و تکرار زیاد. و کلاً هم بچه‌ها یه ابزاری دارن که تو خونه وقتی کنترل نظارتی نیست میتونن متن رو با لحن متناسب تری بخونن. بچه‌ها افزایش اعتماد به نفس داشتن حین خوندن و چون مثل بازی انجام شد این کار، بچه‌ها کلاً داوطلب بودن به بلندخوانی. و بازخورد دانش آموزان هم این بودش که مثلا از جمله‌ای استفاده کردم مثل اینکه کمک کرد تا خوب بخونم، راحت تر بود، دوست داشتم و جالب بود که برای ما این مهم بود چون نشون میداد که تحقیق با ارزشی رو داریم انجام میدیم وقتی مخاطبمون راضیه. پیام کلیدی این پژوهش این هستش که اول از همه یه جمله خیلی معروفی وجود داره، میخوام بهش اشاره کنم. این که میگن کودکان یاد میگیرن که بخونن و بزرگترها میخونن که یاد بگیرن. پس این سن خیلی طلایی هستش که بچه‌ها بتونن بخونن و هر آنچه که به بچه‌ها کمک کنه که درک مطلب بهتری از اون چی که میخونن رو داشته باشن، در سنین بزرگسالی آموزش براشون راحت تر خواهد شد و یادگیری. پیام کلیدی این هستش که خوندن با لحن بیانگر و با احساس نه تنها به توانایی خوندن بلکه به اعتماد به نفس کودکان هم نیز وابسته است. استفاده از فونت‌های بیانگر به کودکان کمک میکنه که با دریافت راهنمایی‌های بصری بتونن با اعتماد به نفس بیشتری بلندخوانی کنن. این روش یه ابزار کمک آموزشی میتونه باشه برای معلمان و همچنین اینکه خارج از مدرسه هم بچه‌ها بتونن ابزاری داشته باشن که بدونن چجوری یه متن رو با احساس بخونن. و در حال حاضر همونطوری که اشاره کردم تنها علائم نگارشی هستش که به بچه‌ها لحن بیان و احساس متناسب با محتوا رو بهشون نشون میده. هدف معلم‌ها این هستش که دانش آموزان رو مشتاق به بلندخوانی کنن، ولی این کار با تکرار و تمرین و تشویق انجام میشه که وقتگیر و انرژی بر هست طبق گفته معلم‌ها. دانش آموزان به پارامترهای ضخامت حروف و کشیدگی حروف حساس‌تر از جایگاه حروف بودن. یعنی جایی که کلمه بالاتر از خط کرسی بود تقریباً بیشتر شبیه کلمه قبل و بعدش میخوندن، با لحن مشابه میخوندنش. پیشنهاد من اینه که درجه بندی متغیرها در پارامترهای دیزاین میتونه بیشتر مورد بررسی قرار بگیره. از اونجایی که این تحقیق در دوران کارورزی من انجام شد و مدت زمان بسیار کوتاهی بود، اینکه مثلا درجه بندی ضخامت‌های مختلف رو اندازه بگیریم و حساسیت بچه‌ها نسبت به اونها رو ببینیم یا کشیدگی‌های متفاوت رو در این پروژه فارسی انجام ندادیم. و پیشنهاد دیگه اینه که پتانسیلی که توی خوشنویسی ما وجود داره، لحن‌های بسیاری وجود داره توش که ما میتونیم از اون پارامترها برای طراحی تایپ بیانگر استفاده کنیم. و در نهایت ممنونم بابت زمانی که به من اختصاص دادید و توجهی که به این پژوهش داشتین و تشکر ویژه دارم از معلمان و دانش آموزان که با من همکاری کردن. ایمیل حاضر رو من درج کردم که میتونین به من ایمیل بزنین، پیشنهادی دارین برای بهبود این تحقیق یا اگر خواستین همکاری کنین. در ادامه این ارائه در خدمتتون هستم، اگه سوالی هست پاسخ بدم. ممنونم.